درود دوستان نازنینم، بهار عسکری هستم و خیلی خوشحالم که با یک آموزش بی‌نظیر دیگه در خدمتتونم. خیلی درخواست این مدل کیف رو داشتید و من آموزشش رو توی 2 قسمت براتون ضبط کردم. قسمت اول قسمت کفی هستش که کفی مستطیل هست و من با نقشه کفی مستطیل رو بهتون آموزش میدم که شما بتونید به راحتی کفی های مستطیل رو توی هر سایزی به صورت اصولی بافت بزنید. و قسمت دوم آموزش بدنه هستش که این آموزش ها همزمان در یک روز در دسترستون قرار میگیره که خیلی سریع بتونید بافتای خوشگلتون رو بزنید. این کیف بی‌نظیره، فوق‌العاده است و خیلی خوشحالم که بافتش رو ضبط کردم. من یک کوچولو چالش داشتم چون نخی که برای پولک ها استفاده کرده بودم پولک های درشت داشت و مجبور بودم پولک هاشو بچینم. اما شما اگر خواستید برای این نخ پولکی تهیه بکنید، نخ کاغذی به اضافه نخ پولکی، یا اگر پیدا کردید نخ کاغذی پولک دار، باید پولکاش ریز باشه که بافتتون راحت تر باشه و در نهایت خیلی شلوغ نشه پترنتون. البته سلیقه‌ای هست و حتی دسته های کیف رو هم توی قسمت آخر خدمتتون عرض کردم که میتونید بافت بزنید اگر از این مدل دسته ها نداشته باشید. در هر صورت بافت بسیار زیبایی هست و شما توی هر سایزی میتونید بافت رو بزنید. توی این قسمت قرار در رابطه با کفی با هم صحبت بکنیم و اینکه بهتون آموزش میدم چطور کفی رو توی هر سایزی که دلتون خواست بافت بزنید و اینکه چطور محاسبه بکنید بر اساس اندازه‌ای که میخواین در نهایت کیفتون داشته باشه چه مقدار زنجیره ابتدای بافت کفی بزنید که بتونید در نهایت اون نتیجه‌ای که مد نظرتون هست رو به دست بیاریم. بریم آموزش قسمت اول رو با هم ببینیم. خب همونطوری که بهتون گفتم نقشه بافت رو که یاد بگیرید به راحتی میتونید توی هر سایزی شما کفی مستطیل رو بافت بزنید. من بعد از اینکه بافت رو انجام دادم در انتهای بافت کفی بهتون فرمولی رو میدم که با دونستن این فرمول به راحتی بتونید پیش بینی بکنید که ابتدای کار باید به چه میزان زنجیره بزنید که در نهایت اون عددی که در میاد برای قسمت طول و عرض همون چیزی باشه که شما مد نظرتون هست. البته یه اختلاف جزئی 1 سانتی یا 1.5 سانتی شاید بسته به نوع دستبافت ها داشته باشه، ولی در نهایت فرمولی که بهتون داده میشه فرمول خیلی دقیق هستش. خب ببینید دوستان نازنینم، بافتی که ما انجام میدیم باید تعدادی زنجیره بزنیم و این نقشه از وسط خونده میشه. تعداد زنجیره ها بسته به نوع نختون، نوع دستبافتتون داره و اینکه ما برای کفی های مستطیل اینجوری نیست که بگیم 20 عدد زنجیره بزن. ما میزان سانت و اندازه طولی رو در نظر میگیره. مثلا توی بافت های کفی مربی یا طراح میگه که به اندازه 20 سانت زنجیره بزنید. حالا یکی نخ و قلابی که برای اون پروژه انتخاب کرده درشت هست، مثلا با 15 تا زنجیره به اون 20 سانت میرسه. یکی نخ و قلابی که برای اون پروژه انتخاب کرده ظریف‌تر هست و با 25 تا 30 تا زنجیره به اون عدد طولی میرسه. پس ما برای کفی های مستطیل تعداد زنجیره رو در نظر نمیگیریم، بلکه میزان سانتی اون زنجیره ها رو در نظر میگیریم. این از نکته اول. خب حالا بریم این نقشه رو بخونیم. ببینید نقشه کفی مستطیل از وسط خونده میشه. ما تعدادی زنجیره میزنیم به میزان طول مورد نظر، خب که توی پترن ها گفته شده یا توی آموزش های مربی ها بهتون داده میشه. خب ما وقتی زنجیره میزنیم بافت رو از این طرف شروع میکنیم یا از این طرف دیگه، درسته؟ بستگی به این داره که شما چپ دست هستید یا راست دست. فرض کنید ما این تعداد زنجیره رو زدیم و از اینجا میخوایم بافتمون رو شروع بکنیم. خب از زنجیره اولو که رها میکنیم خب و بعد شروع میکنیم دونه دونه توی این توی این زنجیره ها پایه کوتاه میبافیم یا هر پروژه‌ای پای بلند هر چیزی. حالا این به اضافه ها علامت پای کوتاه هست. میبافیم تا به زنجیره آخر برسیم. توی زنجیره آخر 1
2 و 3 تا پای کوتاه میبافیم و بعد مجدد توی این زنجیره ها اون طرف زنجیره شروع میکنیم پای کوتاه بافتن. خب اینجا شروع بافت ما بود دیگه، درسته؟ ما باید توی این زنجیره 1 2 3 تا پایه ببافیم. یه دونش رو بافته بودیم، اینجا 2 تا پایه دیگه میبافیم. حالا اگر بافتتون اسپایرل باشه ادامه میدید و بست نمیزنید. اگر بافتتون بست زدنی بود میایین بست میزنید، یه دونه زنجیره میزنید و باف رو شروع میکنید. نکته خیلی مهم توی کفی های مستطیل این هستش که ببینید مستطیل گوشه داره، درسته؟ ببینید و برای اینکه این گوشه ایجاد بشه شما باید روی این افزایش، اینجا افزایش دیگه 3 تا افزایش داشتید توی رج اول، خب روی پایه اول بیاین و اینجا توی رج دوم اینجا توی پایه اول 3 تا پایه ببافید، خب توی پایه دوم یه دونه ببافید و توی پایه سوم هم 3 تا پایه ببافید که این تیزی اینجا ایجاد بشه. ببینید این تیزی اینجا ایجاد میشه و این خطی که اینجا اتصال پیدا کرده این نشون دهنده این هست که این 3 تا با هم توی یک پایه بافته میشه. پایه اول و پایه سوم رو مارکر میذاری تو رج اول، خب و بعد رج دوم رو وقتی شروع میکنید به بافت از اینجا میخواین شروع کنید دیگه، درسته؟ یه دونه پایه‌ش رو میبافید. ببینید اینجا باید روی این پایه شما 3 تا پایه ببافید، یه دونه پایه‌ش رو میبافید، اینجا شروع رجمونه. بعد رو تمام این پایه ها تکی میبافید، میرسید به این افزایشی که 3 تایی بود توی رج قبل. روی این پایه اول این 3 تا رو میبافید، رو پایه دوم یه دونه میبافید و روی پایه سوم هم 3 تا میبافید و بعد ادامه میدید میرسید به اینجا. روی این پایه 3 تا پایه میبافید، رو پایه آخر یه دونه پایه میبافید و روی پایه اولی که یه دونه بافتید این 2 تا رو هم میبافید و بعد بافت رو از اینجا رج سوم رو شروع میکنید. خب ما باید دور تا دور باف رو بزنیم. خب و نکته بسیار مهم این هست که ما افزایش ها رو 3 تا داریم، یعنی اگر توی این رج ما اینجا باف زدیم 3 تا پایه روی یکی میبافیم، اینجا هم 3 تا پایه اضافه میشه. خب اینجا هم 3 تا پایه داریم و اینجا هم 3 تا پایه داریم. نکته‌ای که خیلی مهم هست این هستش که توی این قسمت ما 1 2 3 4 5 6 تا پایه داریم، این طرف هم 1 2 3 4 5 6 تا پایه داریم و افزایش ها روی این 3 تا روی پایه وسطش انجام میشه توی رج بعدی. یعنی اینکه ما باید این 3 تا رو که بافتیم پایه دومش رو مارکر بذاریم و توی رج بعدی روی این پایه دوم 3 تا پایه ببافیم. اینجا هم که 3 تا پایه داشتیم روی پایه دوم 3 تا پایه میبافیم. توی رج بعدی روی پایه دوم افزایشیمون 3 تا پایه میبافیم. اینجا این پایه دوم 1 2 3، اینجا پایه دوم 1 2 3، اینجا پایه دوم 1 2 3 و این گوشه ها این شکلی ایجاد میشه. پس ما تمام افزایش ها رو روی پایه دوم این کنج که 3 تایی بافتیم انجام میدیم. پایه اول و پایه سومش افزایشی روش صورت نمیگیره و هر رج این باف رو در گوشه ها تکرار میکنید. بقیه پایه ها رو ببینید همه یه دونه روی هم سوار شده. پس ما از اینجا بافتمون رو شروع کردیم. رج اول توی گوشه اینجا روی زنجیره 3 تا، اینجا هم 3 تا داشتیم. رج دوم باید روی پایه اول و پایه سوم اینجا هم به همین صورت افزایش داشته باشیم که گوشه رو تشکیل بده و بعد ادامه میدیم. اینجا هم به همین صورت، اینجا هم به همین صورت و ما اینجا باف رو اگر از اینجا شروع کرده باشیم 2 تا پایه هم میبافیم و بعد ادامه باف میریم توی رج سوم بافت رو انجام میدیم. روی پایه دوم 3 تا پایه میبافیم و پایه دومش رو مارکر میذاریم. حالا این باف رو تا هر تعداد رجی که دلتون بخواد میتونید باف بزنید. پس از مرکز بافت رو شروع میکنیم.
الان با هم میریم بافت رو میزنیم و بعد من براتون کامل توضیح میدم که توی گوشه ها به چه صورت هست. 2 رجو که بهتون یاد بدم کامل میتونید توی هر سایزی این بافت رو بزنید. خب بافت رو استارت میزنیم. ببینید بچه ها میتونید از نخهای نازکتر هم استفاده کنید، ولی من این نخ رو در دسترسم بود و با همین میخوام بافتم رو انجام بدم. خب یه دونه زنجیره میزنید. قلابم هم قلاب شماره 3.5 برداشتم. میتونم 375 یا 4 هم برای این پروژه در نظر بگیرم. خب طوری بزنم که این زنجیره اول به این شکل. خب تعداد زنجیره ها شاید با تعداد زنجیره هایی که شما میزنید فرق بکنه. همونطوری که گفتم عدد زنجیره مهم نیست. خب اندازه کار مهم هست که من در نهایت اندازه کار رو هم بهتون میگم که شما به راحتی بتونید اگر دلتون میخواد بر اساس دستبافتتون سایز کیف رو کوچیکتر و بزرگتر بکنید. خب ببینید من الان دارم این باف رو به این شکل میزنم و چون این پولک های کار من هم کوچیکه هم بزرگ، دیگه یه جایش پولک کوچیک میفته، یه جایش پولک بزرگ، یه جایش رو میفته. الان که فعلا همه پشت قایم شده. من به اندازه 27 سانت این زنجیره ها رو میزنم. خب حالا ببینم چند سانت شد. سانت دیگه مونده. به اندازه 27 سانت زنجیره ها رو میزنم. ببینید من 28 سانت زنجیره زدم و الان میخوام بافتم رو شروع بکنم. همونطور که نقشه رو خدمتتون توضیح دادم ما از این قسمت ببینید ما از اینجا شروع به بافت میکنیم، یعنی پایه اولمون این پایه هست. خب و نکته‌ای که هست برای اینکه بافتمون تمیزتر بشه ما باید توی لوپ های پشتی ببینید اگر از پشت در نظر بگیریم توی لوپ پشتی باید قلابم رو وارد کنم که این گندمی این طرف بافت بیفته و توی برگشت من این گندمی رو میارم و قلاب رو زیرش وارد میکنم و بافت وسط خیلی محکم تر میشه. خب پس ما توی لوپ های پشتی بافتمون رو استارت میزنیم. زنجیره اول رو رها میکنیم، زنجیره دوم کار رو برمیگردونیم و قلاب رو توی لوپ پشتی این زنجیره وارد میکنیم به این صورت. ببینید این شکلی و پایه اول رو میبافیم. همونطور که گفتم پایه اول مارکر گذاشته میشه و بعد توی همین بچه ها پایه‌ای که زنجیره بافتم در انتها اینجا باید 2 تا پایه ببافیم طبق زنجیره. خب پس من اینجا اولین پایه رو مارکر میذارم و طبق فرمولی که بهتون گفتم باید توی همین زنجیره وقتی میرسم به انتها اینجا 2 تا پایه ببافم. خب تمام این لوپ های پشتی برای هر کدوم از این زنجیره ها قلاب رو توش وارد میکنم. ببینید اینجوری قلاب وارد میشه، نخو میگیرم و این رو پایش رو میبافم. مجدد توی لوپ پشتی زنجیره بعدی قلاب وارد میشه و پایش بافته میشه و این پولک ها یه جایی هست که بین بافته با دستتون بیاریدش بالا و بعد قلاب رو وارد بکنید. ببینید یه کوچولو رج اولش دقت بیشتری میخواد ولی در نهایت بافت خیلی قشنگ میشه. خب ببینید به این صورت من این بافت رو انجام میدم توی تمام این زنجیره ها. ببینید دونه دونه قلاب رو وارد میکنم و بافت پایه رو انجام میدم. خب من تا انتها این پایه ها رو میبافم تا به زنجیره آخر برسم. هم توی لوپ پشتی غیر از زنجیره آخر که کامل قلاب رو توی زنجیره وارد میکنم. به زنجیره آخر میرسم و توی این زنجیره آخر بر اساس این فرمول ببینید اینجا باید 3 تا پایه ببافم. خب به این صورت توی زنجیره آخر 3 تا پایه میبافم و همونطور که خدمتتون عرض کردم روی پایه اول و پایه آخر
ببینید توی همین زنجیره من 3 تا پایه میبافم، روی پایه اول و پایه آخر مارکر میذارم. خب ببینید 2 و 3. خب به این صورت پایه اول مارکر میخوره و توی رج بعد بچه ها توی این پایه من باید 3 تا پایه ببافم. خب پایه دوم بهش کاری نداریم، مارکر نمیذاریم و پایه سوم هم مارکر میذاریم و توی رج بعد توی این پایه هم ما 3 تا پایه میبافیم و بعد پایه دومش رو مارکر میذاریم. از رج بعد به بعد هر قسمت که 3 تایی بافته میشه فقط پایه دومش توی این کنج پایه دوم و توی این کنج هم پایه دومش مارکر گذاشته میشه. رج اول پایه اول و سوم مارکر میذاریم که گوشه ها مشخص بشه. خب حالا شروع میکنیم این طرف باف رو انجام دادن. این مقدار این پولک ها و اینها شاید تو دوربین براتون آزاردهنده باشه، ولی من چون قبلا آموزش کفی رو بدون پولک براتون داشتم و بدون نقشه، شما به راحتی میتونید این باف رو با توضیحات انجام بدید. خب من این نخها رو هم لابلای بافتم مخفی میکنم. خب ببینید این پولک ها رو بدم کنار، اینجا رو باف زدم، میام تو پایه بعدی اینا رو هم بدم کنار. شما ببینید توی پایه بعدی اینجا ببینید اینو بافتم، اینطوری قلابم رو وارد میکنم، به این صورت اینطوری قلاب رو وارد میکنم و این گندمی روی قلابم میفته و دونه دونه تمام این پایه ها رو اینجوری قلاب وارد میشه و بافته میشه. ببینید به این صورت اینطوری خیلی بافت محکمی هم توی کف کیف خواهیم داشت. حتما این قلاباتون رو چسب بزنید، مخصوصا برای بافتای اینطوری که یه ذره سفت‌تر هست. خب از رج 2 به بعد باف خیلی آسون تر میشه، یعنی این نخها و اینها کامل سر جای خودش فیکس میشه و دیگه نخ اضافه هم نخواهیم داشت. خب دونه دونه من این پایه ها رو میبافم، همونجا که بهتون نشون دادم قلاب رو وارد میکنم و پایه ها رو میبافم تا برسم. ببینید دونه دونه تو هر کدوم از اینا یه دونه میبافم تا برسم به این پایه که اولین پایه توش بافته شده. اینجا این زنجیره، اینجا 2 تا پایه میبافم، بهتون میگم اینو میبافم برمیگردم. به انتهای رج میرسم و توی ببینید توی این زنجیره، این که زنجیره اولی بود که رها کرده بودم، ولی توی این زنجیره من یه دونه پایه بافتم. خب مجدد تو همین زنجیره 2 تا پایه میبافم و پایه اولش رو مارکر میزنم. ببینید یه دونه و 2 تا. خب رج اول ذره سفته، شاید این پولک ها کنده بشه، اصلا اشکالی نداره. رج اولش ذره‌ای به خاطر اینکه دارین توی زنجیره باف میزنید کارتون یه ذره سفت میشه، ولی اصلا اشکالی نداره. با دستتون بعد از اینکه رج 1 رو باف زدید کامل بافتتون رو مرتب بکنید. ببینید وقتی که ما رج اول رو میبافیم پولک ها میریزه، رج اول رو باف میزنیم بچه‌ها، توی بافت های این چنینی که نخمون کشزانی نداره یه ذره بافتمون جمع میشه. یعنی الان من این پایه های این گوشه رو حساب نکنم و بخوام فقط زنجیره هام رو اندازه بزنم، فقط بخش زنجیره ها ببینید تقریبا 1 سانت از پایه هام کم شده از اندازه اولیه. پس شما اگر با نخهایی باف میزنید که خشک است، اون زنجیره ابتدایی، اون میزان قدی که دارید بعد از رج 1 حدودا 1 سانت کوتاه‌تر میشه و این خیلی طبیعی هستش. خب ببینید من اینجا پایه اول 2 تا پایه توی یه دونه بافتم دیگه، پایه اولش رو مارکر میذارم و اینجا 3 تا پایه داریم و از اینجا به بعد توی این کنج ها جاهایی که مارکر میذارم 3 تا پایه میبافم. اینجا 3 تا پایه میبافم، اینجا هم 3 تا پایه میبافم. خب اینجا هم 3 تا پایه بافته میشه، اینجا هم 3 تا پایه بافته میشه و روی پایه دوم از این 3 تا من مارکر میذارم. یه رج دیگه هم بهتون بگم، شما تا هر اندازه که دلتون بخواد بافتو میتونید ادامه بدید. خب
یه نکته دیگه هم خدمتتون عرض کنم این هستش که دوستان نازنینم وقتی که شما بافت رو اینجا انجام میدید ابتدای رج یا میتونید رنگ مارکرتون رو تغییر بدید یا اینکه اینجا یه دونه دیگه مارکر بذارید. حالا من یه مارکر این طرف اینجا میذارم که بدونم در نهایت که میخوام کارمو تموم بکنم این سمت کارمو تموم کنم نه این سمت. خب و اینکه بعد میتونیم با شمردن تعداد رج ها از این طرف به بالا و این طرف به پایین متوجه بشیم که آیا رج رو کامل بافتیم یا نه. پس این دوتا راهکار برای این هستش که شما بدونید کجا بافت رو تموم بکنید، چون که این قسمت شما دوتا راه دارید. خب ببینید ما بست نمیزنیم، میخوام اسپایرل ببافم، میتونم هم بست بزنم. خب توی این پایه میتونید همین الان 3 تا پایه‌اش رو ببافید یا همونطور که توی نقشه توضیح دادم یه دونه پایه ببافید، ادامه بافت رو انجام بدید، اینجا 3 تا پایه، اینجا یه دونه پایه و بعد در نهایت 2 تا پایه ببافید که این بافتتون حالا شکل خودش رو بگیره. اگر هم دلتون خواست میتونید همینجا همین الان 3 تا پایه‌اش رو ببافید و پایه آخر میشه این پایه‌ای که اینجا داریم، یعنی آخرین پایه این میشه که اینجا دومین پایه هست. پس خیلی فرقی نمیکنه. اینم از توضیح این قسمت. حالا میخوایم رج دوم رو استارت بزنیم. خب این نخ منم اینجا یه ذره سعی کنید که نخاتون این گیر کرده اینجا، نخهایی که باف میزنید اگر گیر کرد دوباره ببافیدش. خب بازش کنید و مجدد ببافید. خب این پایه اولمون هست این کنج. خب میخوام توی این یا یه دونه پایه میبافم یا 3 تاشو میبافم، این به خودتون بستگی داره. برای اینکه گیج نشید من 3 تاشو میبافم بچه‌ها. خب پس 3 تا پایه تو پایه اول میبافم، 1 2 و 3. خب و بعد پایه دومش رو مارکر میذارم اینجا. من 3 تا پایه بافتم، پایه دومش رو مارکر گذاشتم. اینجا هم انتهای رج دیگه، درسته؟ بعد اینجا به انتها که میرسم توی این 3 تا پایه میبافم، اینا رو تکی میبافم، باز میام روی این پایه 3 تا میبافم. همینطور بافتم و انجام میدم. پس از اینجا به بعد هر مارکری که دیدید 3 تا پایه میبافید و دومین پایش رو مارکر میذارید. روی تمام پایه های بعدی یه دونه پایه میبافم. این پایه ها تکی بافته میشه و از اینجا به بعد یه ذره بافتتون آسون تر میشه، چون دیگه توی پشت زنجیره ها نمیخواد بافت بزنید و کامل قلابتون رو زیر این پایه وارد میکنید و فضای بیشتری دارید و این پولک ها کمتر گیر میکنه یا میریزه و به این صورت ببینید بافتتون انجام میشه. خیلی همونطور که گفتم وسواس نگیرید که یه جا بیشتر پولک دارم یه جا کمتر پولک دارم. اصلا خودتون رو درگیر این مسئله نکنید، چون شاید در نهایت ببینید اصلا هیچ فرق نمیکنه، همه جور حتی به صورت پراکنده هم این پولک ها زیبا هستش. خب من این بافت رو بچه ها میزنم و تا اینجا ببینید من اینو میبافم، به این گوشه میرسم، 3 تا پایه میبافم، پایه دومش رو مارکر میذارم. بعد اینجا این پایه تکی رو میبافم، روی این 3 تا پایه میبافم، پایه دوم مارکر میذارم. تمام این پایه ها تکی بافته میشه. به این پایه میرسم، 3 تا پایه میبافم، پایه دومش رو مارکر میذارم، این پایه ها رو میبافم، مجدد به این پایه میرسم، پایه 3 تا پایه میبافم و پایه دوم رو مارکر میذارم و همینطور این باف رو حدوداً 7 رج 6 رج 7 رج 8 رج انجام میدم. پس فرمولش همینه بچه ها، چیز خاص و پیچیده ای نیست و با این فرمول شما به راحتی میتونید تو هر سایزی که دلتون خواست بافتتون رو بزنید. خب من برسم به اون قسمت. خب عزیزان به این گوشه هم رسیدم. ببینید مارکر رو باز میکنم، 3 تا پایه توی این کنج میبافم، 1 توی همین پایه، 2 و توی همین پایه سومین پایه رو میبافم. خب
و بعد پایه دوم رو ببینید 1 2 3 پایه دوم رو مارکر میذارم. مارکر رو بچه‌ها یادتون نره بذارید. اگر مبتدی نباشید به راحتی تو رج‌های بعد میدونید که کجاها افزایش بدید، حتی اگر مارکر نداشته باشید کامل تشخیص میدید افزایش رج قبل کجا بوده و مارکر رو میذارید. حتی اگر حرفه‌ای هم هستید و تا حالا خیلی کفی های مستطیل رو باف زدید، باز هم مارکر بذارید راحت تر هستید که حواستون پرت نشه و بتونید راحت تر باف بزنید. خب اینجا یه دونه پایه است، من اینو میبافم یه دونه پایه رو، بعد مارکر میرسم مارکرش رو باز میکنم توش 3 تا پایه میبافم. پس فرمولمون همینه، 1 2 و 3 و پایه دومش رو مارکر میذارم. همین به همین راحتی. و ببینید فاصله مارکرها تو هر رج بیشتر و بیشتر میشه. رج قبلی یه دونه پایه بود، الان شد 3 تا پایه. رج بعد تعدادش بیشتر میشه، 5 تا میشه و همینطور این فاصله بیشتر و بیشتر میشه و این گوشه ها تیزتر و تیزتر میشه. من اینو میبافم و حتما بچه‌ها باید کارو بخار بدید، چون که این باف خیلی تو هم شده و من هر رج که میبافم با دستم هم این رو صاف و منظم میکنم تا کار تمیز بشه. در نهایت من چند رج میبافم، برمیگردم به اندازه مورد نظرم رسیدم بهتون میگم که چطور فرمولش رو محاسبه کنید. خب دوستان نازنینم، من باف رو تا اینجا انجام دادم و 2 4 5 6 رج باف زدم. این طرف هم 6 رج، ببینید 2 4 و 6 رج. خب کجا کار رو تموم کردم؟ اینجایی که مارکر گذاشتم. خب حالا میخوام بهتون فرمول کفی های مستطیل رو توی بافتنی بهتون بدم. توی هنرهای متفاوت فرمول متفاوت هستش. مثلا توی قیتون توزی فرمولش با بافتنی و قلاب بافی متفاوته. ببینید من الان طول کارم شده 36 سانت، خب، و عرض کارم شده 9 سانت. خب فرض کنید مشتری شما میگه که کفی کیفم میخوام مثلا 40 سانت باشه، اینجا هم 10 سانت. خب شما باید طول و منهای عرض بکنید. پس اینجا ببینید اینجا شده 36 منهای 9 مساویه با 27. من 27 سانت اومدم و زنجیره زدم. حالا چون نخ من نخی هست که کشسانی نداره و میدونم که اگر این رو باف بزنم احتمال این که کشیده بشه و رج اول که زنجیره میزنم زنجیره ها جمع بشه، چیکار میکنم؟ این 27 رو میام به اضافه 1 میکنم، یعنی من 28 سانت زنجیره میزنم و بعد شروع به بافت میکنم. پس طول منهای عرض به اضافه 1 برای نخهایی که خشک هستن مثل نخهای رافیا، طول منهای عرض برای نخهایی که نخهای کشسانی هستن و خیلی خشک نیستن، کار جمع نمیشه. و بعد از اینکه بافتتون رو زدید حتما باید کار رو بخار بدید. یه نکته دیگه هم بگم که من با نخ پولک درشت و پولک ریز بافتو زدم و خیلی خوشم نیومد این پولک های درشت. از اینجا به بعد پولک درشتا رو با قیچی برش میزنم. ببینید اینها رو برش زدم که بافت دیوارم زیباتر بشه، چون اینقدر پولکی دوست ندارم کارم باشه. میخوام که یه پولک های خیلی ریز توی بافتم باشه و بافتش هم راحت تره. و شما هم اگر از این نخها داشتید که پولک درشت و ریز داشت میتونید به راحتی این پولک ها رو قیچی کنید. فقط مواظب باشید که نختون رو برش نزنید. نصف پولک رو از جای سوراخش که برش بزنید از این طرف در میاد. یکم کارتون سخت میشه ها، ولی خب دیگه من الان در حال حاضر امکاناتم همینقدره و از امکانات کم هم باید استفاده کنم و این آموزش رو ضبط کنم. دلم نمیخواد ببینید پشتشو بچه‌ها، به نظرم فاجعه است. خیلی پولکی شد، دوست ندارم اینقدر پولکی. این داخل کیفه. حالا اینا رو با حوصله بعداً دونه دونه پولکاشو باز میکنم. اینم یواشکی بهتون گفتم که بدونین اگر پولک اینجوری داشته باشید ریز باشه خیلی کارتون شیک‌تر میشه. خب من برای بافت دیواره، ببینید دوستان نازنینم، برای بافت دیواره من اینجا کارم رو تموم کردم. کمی دست و پا رو باز کنم. خب من اینجا کار تموم کردم، دیگه به این مارکرها احتیاجی ندارم.
خب پس الان شما یاد گرفتید که کفی های مستطیل رو تو هر سایزی که دلتون بخواد باف بزنید. فرمولش هم که بهتون برای نخایی که خشک است و نخایی که نرم هست کامل توضیح دادم. خب حالا ببینید دوستان عزیزم، من الان کار رو کجا تموم کردم؟ دقیقاً اینجا رجم رو تموم میکنم و برای دیواره حدوداً 12 سانت تا 15 سانت میتونم دیواره رو بافت پای کوتاه معمولی بزنم و توی هر کدوم از این پایه هایی که دارم یه دونه پای کوتاه ببافم. ببینید من بافت رو میرسونم به این قسمت وسط و شروع میکنم. دیگه هیچ افزایشی ندارم، تمام این پایه ها دور تا دور پای کوتاه زده میشه و برای هر کدوم از این پایه ها یه دونه پایه بافته میشه به این ترتیب. ببینید یه دونه من بافتم رو انجام میدم به این ترتیب و دیواره کار کم کم شکل میگیره. از رج 2 به بعد این دیواره به طرف داخل هدایت میشه. دلیلش هم این هست که دیگه افزایش نداریم و کار شروع میکنه به جمع شدن توی قسمت دیواره. خب من این باف رو ببینید دونه دونه دارم توی پایه های کوتاهی که دارم پای کوتاه میبافم. همین کار خاص و سختی نیست دیگه. دونه دونه اینو میبافم، برمیگردم قسمت مشبک کار رو بهتون آموزش میدم. کلا کیف بسیار آسونی هستش، بافتش خیلی جذابه. حتما ببافید و کیف بکنید. من اینو تموم میکنم و این مارکر رو اینجا بر نداشتم از اینجا. دلیلش این هست که میخوام اینجا، یعنی توی دیواره که رسیدم اینجاها بست بزنم. در نهایت بافت دیوارمون کامل اسپایرل هست تا زمانی که برسیم به بافت مشبکی که خواهیم داشت. خب پس ما این باف رو بدون بست تا جایی که من آموزش براتون میذارم که پای کوتاهه و سایزش رو میگم که برا من چند سانت شده، بعد شما هم میتونید طبق همون آموزش بافتتون رو بزنید. تا اونجا به صورت اسپایرل بافت میزنید. خب پس پترن این حالتیمون که توی پای کوتاه داریم میبافیم اسپایرل هستش. به این ترتیب بافتو میزنید. ببینید داره باف خم میشه به طرف دیواره و این دیواره تشکیل میشه. خب من اینو میبافم، برمیگردم و اون قسمت دیگر بهتون آموزش میدم.